نه فاحشه بود و نه مجرم. فقط خدمتکار ساده کاخ نیاوران بود. اما پایانی داشت که از تمام زنهای شهر نو هم وحشتناکتر بود. شهر نو محله‌ای که پیش از انقلاب در تهران همه اسمشو شنیده بودن. از دربار گرفته تا مردم عادی خیلیا گذرشون به اونجا افتاده بود. جایی پر از کافه، کاباره و خونه هایی که زندگی زنهای بیپناه و آواره رو بلعیده بود. بیشتر این زنها سرنوشتی تلخ و پر از درد و رنج داشتن. اما داستان امروز ما حتی از غم اونها هم سنگین تره. یه زمانی توی تهران قدیم محله‌ای بود که اسمش تا مدت‌ها ورد زبون همه بود. از درباری‌ها گرفته تا مردم عادی. کمتر کسی بود که حداقل یه بار گذرش به اونجا نیفتاده باشه. اسمش بود شهر نو. جایی پر از رمز و راز که خیلی‌ها دربارش حرف می‌زدن، اما کمتر کسی از پشت پردش خبر داشت. وسط اون محله پرماجرا قصه زنی جریان داشت که از همه زنای اونجا سرنوشت دردناکتری داشت. زنی که توی آشپزخونه کاخ نیاوران کار میکرد. ولی آخرش روزگاری دید که حتی روسپی‌های شهر نو هم تجربهش نکرده بودن. بریم عقب‌تر به روزهای قبل از انقلاب. اون روزا شهر نو معروف‌ترین محله تهران بود. پر از میخونه، کافه، سینما و کاباره. محله شهر نو به 2 بخش تقسیم می‌شد. بخشی به اسم قلعه، مخصوص زنان تنفروش، و بخش دیگه به اسم نجیب خانه که زنای اونجا زندگی عادی‌تری داشتن. شهر نو شده بود پاتوق فاحشه‌ها، قاچاقچی‌ها و هر کسی که دنبال خلاف یا شب‌نشینی بود. میگن چند تا زن اونجا بودن که برای خودشون حکم رئیس داشتن. بهشون میگفتن خانم رئیس. معروفترینشون هم ملکه اعتزادی، پری بلنده و اشرف چارچشم بودن. این زنا فقط به خاطر اداره روسپیخونه ها معروف نبودن. توی کودتای 28 مرداد هم نقش داشتن. مثلا پری بلنده و ملکه اعتزادی با جیپ شعبان جعفری بین مردم میچرخیدن و شعار میدادن. بعد از سقوط قاجار یه اتفاق تلخ افتاد و زنای حرمسرا بی‌پناه شدن. خیلی از اونا کاری جز همون چیزی که توی دربار بلد بودن نداشتن. خیلی ها از فقر و بیماری مردن، ولی بقیهشون سر از دروازه قزوین و بعد هم شهر نو در آوردن. دولت پهلوی هم برای کنترل اوضاع قانون گذاشت که زنهای اون محله باید کارت سلامت داشته باشن و مرتب آزمایش بدن. در واقع روسپیگری به صورت غیر رسمی قانونی شده بود. اما پشت این ظاهر قانون مدار، زندگی در شهر نو شبیه یک کابوس بود. زنایی که اونجا بودن به آخر خط رسیده بودن. نه راه برگشت داشتن، نه امیدی به آینده. تا اینکه رسیدیم به 10 بهمن 1357. مردم جلوی شهر نو جمع شدن و تظاهرات شروع شد. ارتشی‌ها سعی کردن جمعیت رو متفرق کنن، اما وقتی عقب نشینی کردن شورش بالا گرفت. عده‌ای ریختن توی محله و خونه‌ها و مغازه‌ها رو آتیش زدن. در حالی که بعضی‌ها سعی می‌کردن از زنای اونجا دفاع کنن، دستور داده شد که آتش نشانی نباید وارد عمل بشه. آیت الله طالقانی بعداً گفت که باید با اون زنها محترمانه رفتار بشه، چون خیلی هاشون بیگناه بودن. ولی واقعیت تلخ این بود که خیلی از اون زنها نه روسپی بودن نه گناهکار. فقط قربانی فقر و بیپناهی بودن. توی اون روز هیچ نهادی جلوی خشونت رو نگرفت و آتیش تا آخرین خونه زبونه کشید. تا اینکه 2 مرداد 1358 توی ماه رمضان بالاخره شهر نو برای همیشه تعطیل شد. انقلابی‌ها محله رو تخریب کردند. هرچند بعضی خونه‌ها هنوز پابرجا بود. زن‌هایی که زنده مونده بودن
دوباره سعی کردن توی گوشه و کنار اون محله ادامه بدن. اما سال 67 با حکم قضایی همه اون منطقه خریداری و ویران شد. پرونده شهر نو برای همیشه بسته شد. بعد از انقلاب خیلی از چهره‌های معروف شهر نو مثل پریبلنده، سیمین، شهلا آبادانی، اشرف چارچشم و پریسیا بازداشت و به جرم فساد و خرید و فروش دخترای بی‌پناه اعدام شدند. کافه‌ها، کاباره‌ها و خونه‌ها یا سوختن یا ویران شدند. تنها چیزی که باقی موند ساختمون اصلی کاباره شهر نو بود که بعدها تبدیل شد به مرکز بازپروری معتادها. انگار قرار بود این محله از ذهن مردم پاک بشه، جوری که حتی یادش هم نمونه. اما سالها بعد یه نفر دوباره یاد اون زنها رو زنده کرد. کاوه گلستان. عکاسی که از زنهای اونجا عکس گرفت. تصاویری پر از درد، تنهایی و انسانهای فراموش شده. یکی از عکساش از همه بیشتر جنجالی شد. تصویری از روزهای انقلاب. زنی میان سال روی زمین افتاده بود. مردی بالای سرش ایستاده با چاقو در دست. اون زن کسی نبود جز مهوش امینزاده، خدمتکار کاخ نیاوران. نه کار سیاسی کرده بود، نه جرمی مرتکب شده بود. فقط چون در دربار کار میکرد، مردم بهش حمله کردن. کشوندنش توی خیابون و در نهایت زنده سوزوندنش. و مردی که در اون عکس بالای سرش با چاقو ایستاده بود، کسی نبود جز سردار سلامی، فرمانده سابق سپاه. بعد از جنجال، بعضی مقامات گفتن اون زن یکی از روسپی‌های شهر نو بوده. اما واقعیت فاش شد و آیت الله طالقانی این حادثه رو به شدت محکوم کرد و گفت حتی اگر اون زن گناهکار بود که نبود، کاری که باهاش کردن غیر شرعی، غیر قانونی و غیر انسانیه. سالها گذشت، اما تصویر اون زن، چشمای وحشت زدش و اون صحنه دلخراش هنوز از ذهن مردم پاک نشده. در نهایت مردی که در عکس با چاقوی سلاخی در دست دیده میشد، در 23 خرداد و در جریان حمله اسرائیل به ایران حوالی ساعت 5 بامداد کشته شد. امروز بسیاری مرگ اون رو نتیجه آه و نفرین اون زن بیگناه میدونن. سالها از اون روزها گذشته. شهر نو دیگه روی نقشه نیست، اما خاطره‌اش مثل زخمی کهنه در ذهن تاریخ مانده. زنانی که سوختند، اعدام شدند یا بی‌نام و نشان دفن شدند، حالا فقط در چند عکس و روایت زنده‌اند. اما قصه آن زن خدمتکار کاخ نیاوران، قصه است که هنوز هم هر کس میشنود در دلش طوفان میشود. او قربانی خشمی شد که حتی گناهکارترین ها هم سزاوارش نبودند. و شاید همین است که خیلی ها امروز بعد از مرگ مردی که در آن عکس کنار او ایستاده بود میگویند آه مظلوم دیر یا زود اما حتما میگیرد. دوست عزیزم، از اینکه با لایک و کامنت هاتون از کانال ما حمایت میکنین بسیار سپاسگزارم. اگه تا الان عضو کانال ما نشدین، لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم فعال کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوهای ما رو میبینید.